سالها تنها زندگی کردم، یادم رفته بود که دستپخت همسرم چه لذتی داره. کاری که تو دیروز کردی به همین حس داد که همسر آدم تو هر غم و خوشحالی آدم شریک میشه. مگه من چی کار کردم فیض‌الله؟ طلا برای زن خیلی با ارزش نرگس. هیچ زنی نمیتونه انقدر راحت ازش بگذاره. من یه صندوق طلا ول کردم اومدم. این که فقط چند تا دونه بود اذیتم میکردن. من فقط خودم رو از شرشون خلاص کردم. داشتم به این فکر میکردم که هرچه زودتر رکشی رو بفرستیم خونه بخت. هنوز خیلی کوچیکه. حالا مگه چه عجله‌ایه؟ تصمیم منم این بود که بعد تموم شدن درس شوهرش میدم، ولی شرایط عوض شد. جوری که این آدما دشمنم شدن، پیدا شدن خواستگار براش خیلی سخت‌ترم میشه. تو فامیلت آدم مناسب میشناسی؟ برادرزاده یا خرزاده‌ای؟ نه، توی فامیل که نیست، اما پسر دوست بچگیم نواز هستش. اون تو لفافه چند بار حرفش رو پیش کشیده بود، اما من اهمیتی ندادم. ولی الان حدس میزنم که خواستگاری خوبتر از پسر نواز نمیتونه براش پیدا بشه. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांग